مردمی و غنای طبیعی و غنای علمی این کشور تبدیل بشود به کشور فقیر مورد تحریم، که بله حتی اون قطر که یک لقمه بیش نیست، قطر یک لقمه بیش نیست، حق ایران را میخورد، نوش جان میکند. اون چاهای نفت و گازی که شریکه هر دوشان با ایران نصف شریکه، اون میخورد و میلیاردر شده و با همون پول ایران، با همون پول نفت شیعه داعش را سپورت میکند، گروه های تروریستی را سپورت میکند در تمام دنیا، تلویزیون های وهابی را سپورت میکند، کتاب های وهابی چاپ میکند، مجلات وهابی چاپ میکند، مدارس وهابی را سپورت میکند با همون پول، و به ایران بله دهنم کج میکند و ایران هیچ. بعد آقای خامنه ای اونجا نشسته، بیاد در نماز جمعه اونجا دم از غیرت و دم از عزت میزنه. کدام عزت، کدام غیرت، کدام بصیرت آقای خامنه ای؟